برو باشی برو بخیر ببینیم. این خوب شده بارانم شده نه این خوب شده زود از جای من زود بیا زود نمیفهم باشه دیگه ولی گفتم به بازار بیم هست اینجا دیگه باز تراجی بریم یک چکره نه تراجی نمیریم چه زمان میگیرم ببینیم دیگه
نماز قضا نخواشه ساعت 5:30 6 نشده یه هنوز تربیه داره این مردم کدام پدر مادر رو چه رقم دیار تربیه داده محمد هرقان بخدم لو بعدش ما بلا بخا فلان بعد ببین اورز باش دیگه من بس تقسیم کنم بیا دیگه زود بکنم منتظر هستیم اینجا زود بیا حركي la gazelle je t'ai tapé je fais un peu sur le bandeau Baba, ja, zet 6.
اسکله بگی برو بخیر ببینیم